سه همه قبول بشن، ولی بر حسب شایستگی ها یه عده گمراه میشن یه عده هدایت میشن. ما تو فارسی میگیم هدایت میشن گمراه میشن، ولی از اونجا که همه قوانین و نظامات جهان رو خدا گذاشته و به دست او هست، همه چی رو خدا به خودش نسبت میده، میگه تو نبودی که اون موقع تیر انداختی، ولکن الله رما، یعنی ما تیر میندازیم ولی میگه خدا تیر انداخت، چون همه اون چی که در وجود تو ارادت هم تو نظام خداست. از این جهت خدا گمراهی یا هدایت رو به خودش نسبت میده. خب تا اینجا مقدمه سوره بود. و هو العزیز الحکیم، خداوند صاحب عزت و حکمت. عزت یعنی ابرقدرت، قدرت داره که هدایت بکنه، ولی از اونجایی که همه قدرتمندان کارشون با ضرب و زور و از بین بردنه، ولی خدا کارش روی حکمته. خب چهار تا آیه بعدش حالا یه نمونه تاریخی نشون میده. اینا مقدمه است و کلیاته. سوره ها معمولا یه فهرست مندرجات دارن، یه مقدمه دارن. ولقد ارسلنا موسى بآياتنا ان اخرج قومك من الظلمات الى النور وذكرهم بايام الله. ما موسا رو فرستادیم به آیاتنا، همراه با آیاتمون. آیات یعنی همون معجزات، عصا و ید بیضا و اون نه تا معجزه داشتیم. برای چی براش دادیم این معجزاتو؟ ان اخرج قومک من الظلمات الی النور، که قوم تو بنی اسرائیلو از تاریکی ها به سوی نور خارج کن. یعنی همون رسالتی که تو آیه 1 خوندیم، برای پیامبر این کتابو فرستاده که مردم معاصرش رو از تاریکی ها بیاره در نور. حضرت موسی هم همچین رسالتی داشت. مردم در تاریکی هن. کدوم تاریکی بودن مردم معاصر موسی؟ کدوم ظلمات؟ غیر از اینه که ظلمات نظام فرعونی که همه پیرو منویات جناب فرعون بودن، غیر از این که استبداد بوده، دیکتاتوری بوده، سرکوب بوده، ظلم و ستم و استثمار و استهمار بوده، اینا تاریکیه دیگه. میگن فرعون به استضعاف کشید، اینا رو تحقیرشون کرد. فاستخف قومه و خفیفشون کرد، شخصیتشون رو گرفت به گونه که اینا اطاعه و اطاعت کردن. وقتی تو جامعه آزادی نباشه، مردم خار و ذلیل و ضعیف میشن، نسل در نسل میمیره درشون اون عزت نفس ها، همه درو میشن، همه منافق میشن، همه دنبال دروز عمر زندگی دنیاییشون میشه، سرخم میکنن در برابر هر قدرتمندی. اینا تاریکیه دیگه. و ذکر هم به ایام الله، ملت تو یادآور بشو به اون روزهای خدایی. کدوم روزها؟ روزی که نوح رو نجات دادیم مخالفینش. یعنی در تاریخ گذشته یه روزهای جلوه قدرت خدا آشکار شده برای مردم دیگه. مردم آزادن، فکر میکنه هر کاری کردیم کردیم، یه وقتی میبینی 50 سال 100 سال کمتر بیشتر یه نظامی در ظلم و جور هست، ولی ناگهان اتفاقاتی میفته. یعنی دست قدرت خدا از آستین توده های مردم میاد بیرون، نجات پیدا میکنن رسولان و مؤمنین، یا شکست میخورن، منقرض میشن گروه مقابل. به مردم یادآور بشو که همیشه که اینجوری نیست، که فرعون که نیست، قبل از فرعون کسان دیگه هم بودن، کجا رفتن اونا؟ ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور. در این ماجرا، در این قصه تاریخی، لآیات، نه این آیه، آیات جمع، بس نشانه هاست، لکل صبار شکور، برای هر صبار شکوری. صبار مبالغه صبر، پیوسته در صبر، شکور هم همینطور. قبلا این عنوان رو داشتیم، در قرآن 4 بار اومده. اگه از خاطر نبرده باشین عرض کردم که در این 4 بار 2 بارش درباره امت ها اومده، 2 بار راجب کشتی. میگه علم تر الی الفلک، به کشتی نگاه نمی کنی؟
تجری فی البحر به نعمت الله، که به نعمت خدا نیروی باد تو دریا داره حرکت میکنه، کشتی بادی مورد نظره. ان فی ذلک، در حرکت کشتی، لآیات لکل صبار شکور. حرکت کشتی به ما چی یاد میده؟ میگه خود کشتی درس صبر و شکر به شما میده. کشتی های بادی اون موقع دائما باید در برابر طوفان های سهمگین دریا مقاومت بکنن برای اینکه غرق نشن. کشتی ها 2 ماه 3 ماه 6 ماه بلکه بیشتر حرکت میکردن تو دریا، صحبت یه روز دو روز نیست. ناخدای کشتی باید دائما پشت فرمانش باشه، پشت سکان باشه، قطنما جلوش باشه، نقشه راه ببینه با کدوم زاویه باید به اون سمت ساحلی که میخواد بره حرکت بکنه. باد دائما این ور اون ور میبرتش، کشتی های بادی موتوری که نداشته. پس دائما محاسبه و مراقبه میخواد. این اصطلاحی که عارفان دارن مراقبه، از همون مراقبته. دائما باید مراقب باشه این کشتی تو مسیر درست داره میره یا نه. کشتی از نمیدونم بندر ساوثهمپتون مثلا حرکت میکنه، حالا کجا بیره؟ مثلا باید بیاد نیویورک. خب 1000 درجه اگه انحراف باشه که نمیرسه به اونجا. اونهایی که حرکت کردن مثل امریکا وسپوس، نمیدونم کریستوف کولومب و امثال اینها، اونا میخواستن برن هند، نمیدونستن این وسطی هم چی قاره است. چندین ماه تورا بودن. پس همش مراقبت، همش محاسبه میخواد. صبر و شکر، منظور از شکر، شکر یعنی استفاده درست از نعمت. در دریا درست طوفان هست ولی بادم هست، اگه زاویه بادبان رو درست تنظیم بکنن به حرکت باد، تجزیه میکنه نیروی باد و مؤلفه‌شو در جهتی که میخواد میبره جلو. باد که 100% موافق آدم نیست، ولی بادبان برای همینه که ناخدا تنظیم میکنه باد رو. حتی باد 100% مخالف هم کشتی رو جلو میبره. به نظرتون شاید عجیب بیاد، ولی با زیگزاک به صورت 22 درجه جلو میره. یعنی هیچ کشتی عقب نمیره، کشتی بادی هیچ کشتی متوقف نمیشه. اینا نظاماتیست یا قوانینیست که در دنیا وجود داره. میگه شکر امکاناتو به جا بیار، با زاویه مناسبی که به باد مخالف میدی. همیشه نیروی مخالف میتونه بسیار هم مفید باشه، مهم اینه که ما چگونه استفاده کنیم. یه اصطلاح میگه که آدم عاقل از آجرایی که به سمتش پرتاب میکنن خونه میسازه. میشه حتی این کار رو کرد. عقاب وقتی که میخواد در اوج بگیره بره بالا، میشینه تا طوفان بیاد، نمیتونه که با این وضع سنگین خودشو بالا بکشه. وقتی طوفان بیاد سوار موج میشه، امواج میبرنش بالا. ماندلا و گاندی و رهبرای مهم دنیا تو زندانها ساخته شدن، با باد مخالف خودشون رو ساختن و ملتشون رو ساختن. بنابراین هم باید صبر کرد، یعنی مقاومت و شکیبایی داشت، و هم از امکانات مساعد استفاده کرد و جلو رفت. خود زندانها بهترین مدرسه است، هم برای ساختن خودشون، اونایی که تو زندانن از اون راحت و رفاه بیان بیرون به سختی عادت بکنن، و هم یاد میگیرن که چگونه رهبری بکنن، فکر میکنن، مطالعه میکنن و الی آخر. خب این اولین آیه در واقع مقدمه این کاره. و از قال موسی لقومه اذکروا نعمت الله علیکم، آنگاه که موسی به قومش گفت فراموش نکنید، متذکر باشید، یعنی یادتون نره اون نعمت خدا بر شما. از انجاکم من آل فرعون، اون موقعی که شما رو از خاندان فرعون، از فرعونیان نجات دادن، فرعونیانی که یسومونکم سوء العذاب، بدترین عذابها و شکنجه ها رو به شما میچشوندن. و یذبحون ابناءکم، پسرانتون رو سر می بریدند. البته نه همشون رو، دیگه نیروی کار دیگه برده نمی موند. قرآن میگه که یذبحون ابناء الذین آمنوا،
اونایی که به موسی ایمان می آوردن سر می بره، تنبیه که کسی جرأت نکنه پیرو به جنبش موسی بشه. این یه تهدیدی است که دیگه جرأت نکنن. و یستحیون نساءکم، زنانتون و دخترانتون رو زنده نگه می داشتن برای کلفتی، بیگاری یا سوء استفاده های دیگه. خود اینم یه رنج بزرگه که ببینن دخترانشون رو گرفتن، دخترانشون و همسرانشون رو میبرن ببرن از خونه. این شاید سخت‌تر از این باشه که پسرانشون رو بکشن، یعنی ناموسشون رو هر کاری میخواستن میکردن. و فی ذلکم بلاء من ربکم عظیم، در چنین ماجرایی بلای عظیمی بود. بلا یعنی آزمون، امتحان و ابتلای بزرگی بود که شما تو این شرایط سخت چی کار میکنید؟ میجنبین راه حق رو میرید یا تسلیم میشید به زبونی و ذلت تن میدید؟ موسی میگه یادتون نره شما از کجا نجات پیدا کردین، چی بودید گذشتتون. حالا یه مرتبه خرتون از پل گذشت، فیلتون یاد هندوستان نکنه در واقع. و از تعزن ربکم، پروردگارتون اعلام کرد. تعزن از همون اذن و اذان دیگه، اذان برای نماز اعلام میکنن دیگه، تعزن یعنی اعلام کرد. پروردگارتون بخشنامه کرد، اعلام کرد که لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. یعنی بعد از نجات از قوم فرعون، پروردگار این دو اصل رو اعلام میکنه بهشون. اگر شکر بکنید، شکر چی؟ یعنی غذا خوردید بگی خدای صد هزار بار شکرت. شما الان آزاد شدید، شکر آزادی رو به جا بیارید. شما برده فرعون بودید، حالا حاکم بر سرنوشت خودتون شدید. ببینیم چیکار میکنید، تو سرکله هم میزنید؟ مگه سرنوشت جامعه ما غیر از این بود؟ بعد از 2500 سال که دیگران شاهان بر ما حکومت میکردن انقلاب شد، ما شکر کردیم، شکر آزادی رو به جا آوردیم یا نهایت کفران رو کردیم؟ همه به جونم افتادن، صد پارچه شدن. قدرت طلبی ها، باز تولید استبداد به شیوه به مراتب بدتر و سختتر. کجا شکر بودین؟ اینی که میگه شکر بذارید، شکر اون چه که حالا به دست آوردید. شکر یعنی استفاده درست از نعمت. آزاد شدید در یک سرزمین دیگه، کسی مثل موسی در رأس شما هست، یک همچین هدایتی، کتاب تورات بهتون دادیم، از این را استفاده کنید دیگه. پروردگار گفت اگر درست بهره برداری کنید از این نعمات، لعزیدن نکم، قطعا زیادتون میکنه. من بعضی ترجمه رو دیدم نوشته که نعمتتون رو زیاد میکنه. نه، خودتون رو زیاد میکنه، نه تعدادتون رو. یعنی خودتون زیاد میشید. نعمت بیرون از ما چه خاصیت داره اگر ما ساخته نشیم؟ بگه مثلا 100 تومن رو مثلا انفاق بکنی بهت 1000 تومن میدم، خب مال دیگه. ولی آدم با انفاق خودش رشد میکنه، بست شخصیتی پیدا میکنه، روح و روانش تعالی پیدا میکنه. و اگه نه، نعمت که بیرون ماست. تو اگه درست نعمت خدا رو به جا بیاری، خودت رشد کردی، خودت افزایش پیدا کردی. یک کسی که وزنه برداری میکنه، با هر تمرینی که میکنه، این خودشه که داره. حالا میتونه اگه وزنه اول 10 کیلوی براش سخت بود، میره تا اونجایی که 100 کیلو رو هم پرس میکنه. دانش آموزم مگه غیر از اینه؟ اولی یه صفحه میخوند خسته میشد، سردرد میگرفت، ولی وقتی میره جلو اونجا میرسه که میتونه یه روز بیاد 100 تا صفحه، 100 صفحه هم بخونه. هر کاری هم اینطوره، هر کاری با تمرین خود آدم اضافه میشه، وجودش برای پذیرش سختی ها هموار میشه. ولئن کفرتم، حالا اگر ناسپاسی کردید، عذابی لشدید، عذاب من شدیده. اینم باز نه اینکه من عذابتون میکنم، عرض کردم قوانین از خدا ناشی شده. مگه ما الان عذاب نمیکشیم؟ کشیم
گرانی، کمبود، وضع فحشا، وضع نمیدونم آبرو و اعتبارمون در سطح دنیا، خشم، خشونت، زندانها، اعدامها، برای کوچکترین مسائل عذاب که شاخ و دم نداره. قرآن خودش میگه عذاب همین است. میگه قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا، عذاب ها بر شما برانگیخته میشه، من فوقکم، اونا که فوق شما هستن، من تحت ارجلکم، طبقات پایین، بی سواد، لومپن ها، لباس شخصی ها، او یلبسکم شیعن، گروه گروه میشید، تفرقه به وجود میاد، و یزیق و بعثکم بعث بعضن، خشونت هم دیگر رو میششید، اون وقت به جون هم میافتید. انظر کیف نصرف الآیات لعلهم یفقهون، ببین به چه زبانی داریم بهشون میگیم، عذاب خودتون دارین پرورش میدید. چرا تفقه نمیکنید؟ تفقه یعنی اندیشه کردن که این میکروب و موجبات عذاب از کجا اومده. ولی تو قانون خداست، خدا میگه نزه. حالا هر کی بخونه میگه عجب خدایی، خدا باید خدای عشق باشه، چرا عذاب میده؟ این عذاب طبیعت ما، یه تو دنیا غیر از اینه که آدم هر چیز رعایت نکنه عذاب میکشه. غذای مسموم بخورید عذاب نمیکشید؟ چطور نظام خدا هر کی برکیه، هر کاری بکنی، خدا خیلی مهربونه، هوامونو داره. و قال موسا فرمود ان تکفروا انتم و من فی الارض جمیعا، اگه هم شما و همه اونا که رو کره زمینن هم کفر ببرزند، فان الله لغنی حمید، خدا که قطعا غنی نیازی نداره به ایمان شما، که گفته که اگر شک بکنی زیادتون میکنم، اگر کفر بکنی عذاب من شدیده. نه اینکه خدا برای خودش بخواد، وگر نه بر دامن کبریاییش ننشیند گرد. همه تونم اگه کفر ببرزین انکار کنی، خدا رو که خدا نه نیازی به ایمان شما داره برای اینکه غنیه، نه نیازی به حمد و سپاس شما داره برای اینکه حمیده. خودش حمیدم یعنی مطلق حمده، نه به زبان حمد ما نیازی داره، نه به شکر ما. خب این چهارتا آیم تجربه موسی. حالا به طور کلی داستان پیامبران قبلی رو. علم یعتکم نبأ الذین من قبلکم، آیا خبر کسانی که قبل از شما بودن به شما نرسیده؟ تاریخ رو نخوندین، ورق نزدید؟ کیا؟ قوم نوحن و آدن و ثمود و الذین من بعدهم. منظورم قوم نوح از اون اول، قوم عاد، قوم ثمود و اقوامی که بعد از اینا بودند. لا یعلمهم الا الله، جز خدا خبر کسی نداره از احوالات اقوامی که آمده رفتن. تو تاریخ اصلا نشانی از اونا نداریم. جاعت هم رسول هم بالبینات، برای اونا هم رسولانی آمدن همراه بینات، دلائل روشن، معجزات. فرد دو ایدی هم فی افواه هم، دستشون رو بردن به دهنشون. حالا این تو زمان ما اینجوری نیست، یا گفتن خفه، خاموش، اینطور مثل بیمارستان ها که این علامته، یا به مسخره. دیدیم بعضی عروسی هایی تو بعضی قسمت های ایران هل هله میکنن، میزنن به صورت، بله، هل هله کردن، جنجال را انداختن، یعنی برای اینکه اینا رو اسکات بکنن، ساکتشون بکنن، سرصدا را انداختن، یا خودشون گفتن بس کنید، یعنی به هر حال مانع پیام رسولان شدن. و قالوا انا کفرنا به ما ارسلتم بهی، گفتن که ما به اون رسالتی که ادعا میکنید منکریم، قبولش نداریم. و انا لفی شکن مما تدعوننا الیه مریب، ما در شک و تردیدیم از اون چه که ما رو دعوت میکنید. یعنی نه رسالتتون رو قبول داریم که شما از جانب خدا اومدید، نه این حرفا رو، بیاین سراغ این حرفای خدا، اصلا اینم ما برامون روشن نیست، اینم قبول نداریم. قالت رسولهم اف الله شکن فاطر السماوات والارض، رسولانشون میگفتند آیا در الله شک دارید؟ اللهی که فاطر السماوات والارض، فاطر با خالق فرقش اینه، خالق ما هم خالقیم دیگه، ما هم بالاخره نجار در پنجره هم میسازه دیگه،
هرچی هم که ما درست میکنیم، کلمه خلق قرآن نسبت داده به انسان ها. فاطر یعنی شکافتن پرده عدم به یه چیزی رو ابداع کردن. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. طرح نو در انداختن، خدا مدلی نداشته قبلا از روی چیزی کپی کرده باشه. خدا فاطر السماوات والارض، از یه بیگ بنگ، از یک نقطه صفری جهان رو آفریده، این جهانی که فعلا ما میدونیم. خدا میدونه که حالا چه جهانهای دیگه هم هست. فاطر السماوات والارض، یعنی در اون شک دارید؟ اون خدایی که همه این جهان هستی رو آفریده، تازه اون انتظاری از شما نداره. یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم، خدا شما رو دعوت کرده تا بیاد پاکتون بکنه. ذنب یعنی دنباله، عوارض. شما بالاخره این زندگی گذشتتون عوارض و آثاری، گناهایی که یعنی فسق و فجور و دزدی و زنا و همین کار کردین، روحتون آلوده است. خدا دعوت میکنه تا بیامرزه شما را. غفره یعنی پاک کردن، پوشوندن، خونزا کردن. خدا که چیزی از شما نمیخواد، میگه بیا من تمیزت بکنم، پاکت بکنم. بیا یعنی به سمت معنویت بری، پاک میشی. لیغفر لکم من ذنوبکم، عوارض و آثار عمل کرده گذشتتون، و یؤخرکم الى اجل مسمى، تا به اجل مسمى شما رو به تأخیر بندازه. یعنی چی؟ ببینید، شما یه آدم رو در نظر بگیرید که اصلا رعایت بهداشت رو نکرده، رعایت تغذیه رو نکرده، تمام عروق کرونریش گرفته، مسئله قندش بالاست، سرطان گرفته. خب این عمر طبیعیش مثلا باید تا 100 سال میرفت، ولی الان 50 ساله دیگه داره تمام میکنه. بهش میگن بیا، دکتر میگه بیا یه نسخه بهت بدم که اینو من عقب بندازم، بری تا 100 سال. یعنی الان با نحوه تغذیه‌ای که تو در پیش گرفته بودی در معرض مرگی. با انجام این راهنمایی، استفاده از این نسخه و این درمان، تو به اون عمر طبیعی میری. عجل مسمی یعنی اون چی که باید میرسیدی. ما دو تا عجل داریم، عجل معلق و عجل مسمى. عجل معلق یعنی معلق دیگه، نیست؟ این لامپایی که اینجا هست باید فرض کنی 300 ساعت کار بکنه، ولی هی برق کم زیاد بشه، یکی بخواد خاموش روشن بکنه، 100 ساعت میسوزه دیگه. ما عجل معلقه، ولی مسمى یعنی اون که ساخته گفته این 300 مسمى، این اسم گذاری شده، ظرفیتش این 300 ساعته. میگه شما این جامعه با ظلم و ستمتون در آستانه سقوطین، جامعه داره منقرض میشه، جامعه داره فرو میپاشه، مثل زمان خود ما اتحاد جماهیر شوروی با اون عظمت، بعد از 70 سال فرو پاشید دیگه. حالا در نظر بگیریم به کسی، بهشون مثلا 5 سال قبل، 10 سال قبل، قبل از اینکه صدای انقلاب شنیده بشه، میگم بابا صدا رو شنیدی؟ بیا عوض کن، دیر نشده. یعنی این دیکتاتورها نمیشنون، اگر عوض بکنن یه عمر طبیعی پیدا میکنه. الا اجل مسمى، قالوا ان انتم الا بشر مثلنا. پاسخ ملت ها به اینها این بوده که بابا شما یه آدمی مثل ما هستین، یه بشری مثل ما هستین، شما کجا رسالت خدایی، چی ادعاها چیه دارین؟ توریدون ان تسدون اما کان یعبد آباؤنا، هدفتون اینه که ما رو از اون فرهنگ و عقایدی که پدرانمون بر اون بودن باز دارید، میخواین عوض بکنید فرهنگ جامعه رو، دین آبا و اجدادمون رو میخواین از ما بگیرید. فاتونا به سلطان مبین، اگه راست میگید یک دلیل آشکاری بیارید. دلیل نه به معنی منطق، اونا که منطق سرشون، منظورشون معجزه است، یه چیزی که بفهمیم، اینا که حرف که سرشون نمی شده، یه چیزی که تسلطتون رو نشون بده. قالت رسولهم، قالت لهم رسولهم ان نحن الا بشر مثلكم، رسولانشون گفتن که ما یه بشری مثل شماییم، درسته؟ جا
شما میگیم بشری مثل شما، بله واقعیتش اینه که ما بشری مثل شماییم، اما فرقمون اینه ولکن الله یمن علی من یشاء من عباده، خداوند بر بندگانش طبقه مشیتی منت میذاره، یعنی نعمت رسالت و آگاهی رو هدایت رو به ما داده. ما و اینا بله از نظر ظاهری بشری مثل شما هستیم، خدایی همچین باری به دوش ما گذاشته، همچین امانتی به ما داده. و ما کان لنا ان نأتیکم بسلطان الا باذن الله، برای ما که ممکن نیست که بخوایم معجزه بیاریم، معجزه که دست ما نیست، مگر به اذن خدا، قوانین خدا، نظامات خدا اگه لازم باشه. و علی الله فلیتوکل المؤمنون، اهل ایمان باید بر خدا توکل کنن. یعنی شما نمیپذیرید، خب ما به خدا توکل میکنیم، اهل ایمان باید به خدا تکیه کنه در برابر این تهدیدها. و ما لنا الا نتوکل علی الله، چرا ما به خدا توکل نکنیم؟ چیست ما را، چه میشود ما را که به خدا توکل نکنیم؟ و قد هدانا سبلنا، وقتی که خدا ما را هدایت کرده به راه های ما، چرا به او توکل نکنیم؟ او ما را هدایت کرده، هر چی داریم از آن اونه. ولنصبرن علی ما آذیتمونا، بر این آزار و اذیت و شکنجه هایی که ما رو میدید قطعا مقاومت و شکیبایی خواهیم کرد. این لامش و نونش تاکیده، نصبرو بوده، لنصبرو لنصبرن، این نون ثقیله بهش میگن. 100% این نیست که ما رو اذیت کنی، شکنجه بدین، ما کوتا میاییم و میبریم و دیگه کم میاریم و خب ببخشین و اشتباه کردیم و، نه، حتما در برابر این آزارها و شکنجهاتون مقاومت میکنیم. و علی الله فلیتوکل المتوکلون، معلوم اهل توکل باید به خدا توکل کنن، تکیهگاه دیگه ای نداریم. پس همش توکل به خداست. توکل یعنی دیگه خیالت راحت باشه، تو وظیفتو انجام بده، بسپر به خدا دیگه. ما باز میخوایم تا آخر خودمون شیم. تو دنیا وقتی یه وکیل دادن میگیره دیگه خیالش راحته که بهترین وکیل گرفته دیگه، داره اون کار انجام میده دیگه، تخصصش اینه دیگه. متخصص تر از خدا چه کسی رو میشه آدم به عنوان وکیل بگیره؟ ما به خدا سپردیم دیگه، دیگه خیالت راحت باشه. البته به زبان توکل ساده میاد، ولی واقعا اگر کسی اهل ایمان باشه، اهل توکل باشه، واقعا در بدترین شرایط هم خونسرد، اصلا نه تپش قلب پیدا میکنه و هیچ نگرانی، بخوام ببرن اعدامش هم بکنن، خیلی راحت سرود هم میخونه و میره. اینجا جالبه، میگه قد هدانا سبلنا، شما تو ما رو به راه های من، راه خدا که یکیه، صراط مستقیم یکیه دیگه، ولی اینجا سبل جمعه، این دیگه سبل خدا نیست، سبل ماست. تو به راه های من، درسته راه خدا یکیه، ولی ما به طرق مختلف به اون راه میریم، هر کدوم با زمینه های تربیتیمون، زمینه های تخصصیمون. راه خدا یکیه، ولی به عدد خلائق راه به سوی خدا هست، اون یک راهه، ولی هر کدوم یه مسیری میریم، یکی با خدمت علمی میره، یکی با رسیدن به محرومین بی‌بضاعت ها، یک کسی با اخلاق خوشش میره، یک کسی با دلسوزی میره. بارها عرض کردم تو قرآن سخنان بهشتی ها با هم هست، میگه تو چیکار کردی که آمدی تو بهش؟ یه ناک و نافی اهل نامشفقین، ما دلسوز اهلمون بودیم، همین، اشفاق داشتیم، نگران اونا بودیم، درد اونا درد ما بود. چقدر مهمه دلیل، حالا نمیخوام وارد اون بحث بشم. یعنی هر کسی باید، امکانی که پول داره با پولش میره تو صراط مستقیم، یکی فکر داره، یکی نمیدونم زبون خوش داره، یکی زنه، یکی مرده، هر کسی یه جوری دیگه. اون این راه رو پیش ما گذاشته، سبولنا، راه ها رو هم خدا ما رو هدایت کرده که چگونه به سمت خدا بریم. و قال الذين كفروا لرسلهم، در برابر اون سخن اونا که ما به خدا توکل کردیم، از هیچی هم نمی ترسیم، اذیت هم بکنین کوتا نمیایم،
برای که به خدا توکل کردیم پاسخ اینه: قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا. این لام و نونش دوبار تاکیده، حتما بیرونتون میکنیم، اخراجتون میکنیم، حق شهروندی شما رو به رسمیت نمیشناسیم. حالا اخراج، حالا خب این شهر رو بیرون کنم میرن توی شهر دیگه. اون موقعی که اصلا امنیت نبوده، هر کسی تو قبیله خودش بوده، بیرون اصلا حیاتی نبوده، نمیتونسته اصلا زنده باشه. اخراج از شهر یعنی مرگ. لنخرجنکم من ارضنا او لتعدن فی ملتنا، یا برگردید به آیین ما. ملت نه به معنای نفرات، ملت یعنی آیین، یا برگردید به همین فکر و فرهنگ و همین اعتقادات. فاوها الیهم ربهم لنهلکن الظالمین. خب وقتی که اونا میگن ما توکل میکنیم، اینا میگن پدرتون در میاریم بیرونتون میکنیم، به زور باید برگردید به همین اندیشه ها. خداوند وحی میکرد به اون رسولان که حتما هلاک میکنم این ظالمین رو. یه دو تا سه تا آیه دیگه است، تو ترجمه نیست ولی اجازه بدینم بخونم که بس تا سر موضوع برسه. به صورت 5 دقیقه تمومش میکنیم. نه تنها اونا هلاک نیه، بین رفتن، منقرض شدن. ولنسکنن نکم الارزه. اینم لام و نونش باز تأکیده. اینجا همش این کلمات 100% به صورت تأکیدی میاره. شما تو این زمین میمونید. نسکنن نکم مسکن دیگه، اسکانه. اینا میخوان شما رو بیرون کنن. خیر، شما اینجا خواهید موند، اونا خواهند رفت. اسکان یعنی همینجا ماندن دیگه. شبیه این تو قرآن داریم، میگه و نرید و انمون علی الذین استضعفوا فی الارض. این اراده همیشگی ماست که به کسانی که مورد استضعاف و ظلم قرار گرفتن آزادشون بکنیم. و نجعلهم ائمه و نجعلهم الوارثین، اینا رو امام و پیشوای خودشون و حاکم بر سرنوشت خودشون میکنیم. این قانون همیشگی خداست که اگه ملت‌های شایسته باشند حتما حاکمیت بر سرنوشت خودشون رو پیدا خواهند کرد، اگه نکردن اون شایستگی ها رو هنوز دست نیافتن بهش. اینجا میگه که قطعا شما اینجا خواهید موند. لنسکنن نکم الارزه، در این ارز خواهید موند. من بعدهم، بعد از اونها، اونا میرن، شما خواهید موند. ذالکل من خاف مقامی و خاف بعید. نه هر کسی، ما که با اونا دشمنی نداریم، شما هم که به هر حال گل سرسبد نیستین، شما هم که دردونه که نیستین. این وعده برای کسانی است که لمن خافم مقامی، از مقام من خوف داشته باشه. نمیگه از من خوف داشته باشه، از مقام خدا. در قرآن میگه و من خافم مقام ربهی. کسی از مقام ربش خوف داشته باشه و نه نفس عن الهوا، هوای نفسش رو نه کنه. شما از خود پلیس که من بارها این مثال زدم، شما اگه یه پلیس عرض کردم تو لباس شخصی خودش باشه، توی مهمونی باشه، ازش میترسید؟ معمولا آدم هیچ چیزی بهش نداره. اگه شما تو ماشین نباشید، ماشین خودتون، او تو ماشین خودش باشه، بازم نمیترسید. موقعی که شما تو ماشینتون هستین و رانندگی دارین میکنین و اون رو هم میبینید، پلو تو ماشین پلیس میبینید، اون موقع میترسید. ولی در واقع از مقام اون میترسید، نه از خودش. مقام اینه که تیکت به شما میده، چون هر کسی از چراغ قرمز رفته سرعت مجاز رو رد کرده تو زندگی نیست. ممکنه 5 دقیقه قبلم این کاری کرده باشه، بالاخره نگرانی که من یک کاری ممکنه کرده باشم. از معلمم ما نمیترسیم، ولی مقام معلم ایجاب میکنه که ما رو قبول بکنه یا رد بکنه. میگه از مقام ارباب جهان، یعنی خداوند در یک موقعیتی که به هر کسی بر حسب عملش نمرشو میده، تیکت میگیره انسان ها طبق قوانین، وگرنه که جهان هرکی برکی میشه. میگه کسی که احساس بکنه جهان اربابی داره و بترسه از این نظامات و قوانینی که ممکنه دامنشو بگیره و خاف بعید از این هشدارهای من بیم بکنه، جدی بگیره، اونا هستن که میمونن، پیروز میشن، موفق میشن. وستفتهو، پیامبران
طلب فتح و پیروزی کردن بر اینها. این بسته به اینه که حالا ضمیر رو کدوم بگیریم. حالا واستفتحوا هم به اونها کافران میتونه برگرده، هم پیامبران. باب استفعال فتح بیشتر به پیامبران میه. فتح هم یعنی گشوده شدن گره. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق. خدای این گره‌ای که بین ما و قوممون افتاده خودت باز کن. میگه پیامبران از خدا خواستن که خدای خودت باز بکن، این مشکل رو بگشا. نتیجه چی شد؟ و خواب کل جبار انید، این جباران ستیزگر و دشمن نومید شدن دیگه، اونا از پیروزی و از موفقیت. حالا این دنیاشون بود. و من ورائهی جهنم و یسقا من ماء سدید، در ورائشون دوزخه که در اونجا از آب سدید یعنی چیزی که باز میده، انسان نمیخواد، مایل نه آب گوارای تمیز مثل آب لجن، مثل آب آلوده، مثل آب جوش و هر چیزی، یعنی چیزی که انسان ازش نفرت داره. حالا اینا همه به صورت نکره است، نکره که میاد معرفه نیست، نه این آب معمولی. یعنی در واقع آب چون عامل حیاته، عامل به صلاح رفع تشنگیه، ولی اونجا چیزی که تشنگیشو رد بکنه چیزی به درد بخوری نیست، چیزیست که ازش نفرت و انزجار داره، یعنی درمانی براش نیست. یتجرعه، اونم جرعه جرعه باید بنوشه. در واقع اینا به صورت قابل فهم ما بیان شده. ولا یکاد و یسیقه، امکان نداره که با گوارایی بتونه این رو به اصطلاح در درون خودش ببره. و یعتیه الموت من کل مکان، از هر طرف مرگ بر او هجوم میاره. و ما هو به میتن، ولی این مردنی نیست، نمیمیره. و من ورائهی عذاب غلیظ، ورای اون هم عذاب غلیظی، عذاب سختی هست. ببینید اینا همه عرض کردم تمام حالاتش به صورت نکره است برای فهم مردم 14 قرن پیشه. ما نمیتونیم بفهمیم که خب این چه حالت چه چیزیه، ولی اگر اینو توجه داشته باشیم که معنای عذاب محرومیته. دفعه گذشتم فکر میکنم اینو عرض کردم در سوره قلم، داستان اون باغدارانو که اشاره کردم، یه عده باغدار بودن و فصل میوه چینی، برای اینکه کسی نیاد ازشون میوه بخواد، با همدیگه هم قسم میشن که صبح تاریک و روشن قبل از اینکه مردم بیدار بشن و فقیر فقرا جمع بشن، میرن میوه رو بکنن. و وقتی میرن میبینن طوفان سختی دیشب یا هر چیزی دیگه بوده، تمام این داربستا ریخته و همه چی میوه هم از بین رفته. میگه دستاشون رو زدن رو هم که بدبخت شدیم، بیچاره شدیم، چه خرجی کردیم در اینجا. بعد میگه که ذالکل عذاب، این عذابه. ولی عذاب الاخره اکبر و لوکانو یعلمون، عذاب آخرت همینه ولی خیلی بزرگتر از این. یعنی اینا تمام امیدشون به دستاورد سالشون بود که این درختای میوه رو محصولشو بگیرند و اداره بکنن تا سال آینده، حالا ندارن، نومیدن. میگه عذابه، عذاب نومیدی دستاورد زندگی. در قیامت هم همینه، وقتی که آدم عمرشو تباه کرده چیزی دیگه نداره، عذاب میکشه دیگه. این میگه معنای عذابه. حالا چرا این نمیمیره آدم؟ ما با حوادث بیرون، کسی یه ضربه‌ای به ما بزنه به سرمون بخوره، خب میمیریم، جنبه مادیه. ولی یه وقت هست که در سلولای وجود آدمه. چرا خدای نکرده اگه کسی دیپرشن بگیره، حالا درمان و همه چی هم هست، بالاخره موقت برای خیلی ها پیش میاد، در اون حالت برای اینکه درونیه، بیرونی نیستش، که چیزیست که تو ذهن آدمه، در وجود آدمه. حالا اینها در یک عمر طولانی تمام وجود خودشون و روح و روانشون رو با ظلم و ستم و جنایت تباه کردن. بیرونی نیست که بگیم تمام میشه. حالا بازم مکانیزمش البته برای ما روشن نیست و این ظواهر هم خوب میخونیم به نظرمون خیلی شدید میاد، ولی اینا رو با احساسات و عواطف انسانی خودمون مقایسه میکنیم. دنیا حساب و کتاب داره دیگه. یه لحظه آدم بی اعتنایی بکنه ماشینش میزنه یا خودش رو سرنشینان رو بکشتن میده،
یا یه آدمی رو زیر میکنه، کسی رو میکشه، دنیا یه قوانینی داره، یا بالاخره آدم رعایت میکنه و سعادتمند میشه، یا برخورد میکنه با یه قوانینی که نتیجه عملش رو میگیره. حالا به هر حال دنیایی که آخرتی که به تعبیر قرآن میگه که هیچ انسانی نمیتونه درک بکنه اونچه که مربوط به بعده، با زبان تمثیلی قابل فهم ما برای که اون جنبه هشدار دهندگی یا تشویق کنندگی داشته باشه آمده. صدق الله العلی العظیم.